فکر میکنم همزمان شدن 1 ساله شدن مهاجرتم با شرکت در یک ماراتون بی‌دلیل نیست. من باید دوباره و چند باره می‌دویدم تا به خودم یادآوری کنم که این مسیر ساده نیست و استقامت و ادامه دادن مهمترین اصلیه که من همیشه باید با خودم داشته باشم. رمز فقط در ادامه دادن و بس و من باید این مسیر رو ادامه میدادم. باید هر دقیقه بیدار میشدم و می‌دویدم. باید و فقط این دویدن بود که به من کمک میکرد در مسیری که قرار داشتم به این فکر کنم که ادامه دادن تنها راه رشد منه، تنها راه بقای منه. چون دقیقاً در لحظاتی به فکر خودم وارد میشد که نمیتونم، که نمیخوام، که بلد نیستم، که کمم، که اندازه نیستم و همه این افکار درون مغز من جولان میدادن. اما فقط دویدن، ادامه دادن و حرکت کردن بود که من رو نجات میداد. بنابراین بابت اینکه در 1 سالگی مهاجرت خودم باید در یک مسابقه ماراتون شرکت کنم احساس خوبی دارم. امروز بعد از تقریباً 6 جلسه تمرین 7 کیلومتر و 8 کیلومتر 15 کیلومتر دویدم و یه 17-18 روز مونده تا ماراتون 21 کیلومتر. تلاش میکنم دوباره تمرین رو ادامه بدم. حتما یه 21 کیلومتر قبل از ماراتون برم و ببینیم چی میشه. تا بعد.